درود دوستان نازنینم، بهار عسکری هستم و بسیار خوشحالم که در یک آموزش بی‌نظیر دیگه در خدمتتون هستم. قراره بهتون زیربشخوابی دماوند رو آموزش بدم. اسم اصلی این مدل بافت آلپ هست، ولی خب من اسمش رو گذاشتم دماوند و خیلی دوستش دارم. بهتون توی آموزش گفتم که چطور این کار رو بزرگ بکنید که بتونید فرشینش رو هم بافت بزنید. بافت بسیار آسون، بسیار زیبایی داره و حتما باید رج به رج ببینید که چطور این بافت بزرگ و بزرگتر میشه. در نهایت به هر سایزی که بخواید میتونید این بافت رو داشته باشید. من از نخ مکرمه های کتان و پلیستر به صورت میکس استفاده کردم که فکر میکنم اینها 4 میلیمتر باشه، یا 3 میلیمتر یا 4، ولی فکر کنم 4 میلیمتره و من این رو با قلاب شماره 5 بافت زدم. وزن این نخ رو توی دیسکریپشن براتون می نویسم و شما خیلی سریع میتونید زیر بشقابی رو ببافید. نصف روزه بافته میشه و بافت بسیار جذابی داره. خیلی دوستتون دارم، بریم با هم آموزش رو ببینیم. اگر هم سوالی در رابطه با بافت داشتید میتونید عضو گروه رفع اشکالمون توی تلگرام بشید. حتما پیج اینستاگرامم رو دنبال کنید. اونجا اگر دوست داشتید عضو بشید بر من پیام بذارید که لینک گروه رفع اشکال رو براتون بفرستم. بریم با هم آموزش بسیار جذاب زیربشخوابی دماوند رو داشته باشیم. خب دوستای نازنینم، برای شروع میتونید ماجیک رینگ بزنید یا اینکه 4 تا زنجیره بزنید و یه دونه رینگ یا حلقه درست بکنید. همونطوری که گفتم قلاب شماره 5 و نخی که استفاده میکنم نخ 4 میلیمتر هست. خب پس من میام و 4 تا زنجیره میزنم. ببینید 1 2 3 و 4 و بعد میام توی زنجیره اول قلابم رو وارد میکنم و یه دونه بست میزنم. ما قراره 12 تا پایه بلند وسط این زنجیره ها ببافیم. برای شروع یه دونه زنجیره میزنم که معادل پایه حساب نمیشه. نخ رو میندازم پشت قلاب رو وارد وسط این حلقه که ایجاد کرده میکنم و الان 3 تا لوپ دارم و پایه بلند اول رو میبافم. خب حالا شروع میکنم 11 تا دیگه پای بلند باید ببافم. ببینید پای بلند ها رو هم بلند ببافید، اینجوری نباشه که خیلی کوتاه ببافید. خب این سومین پایه و 12 تا پای بلند باید ببافید. 4 5 6 12 تا میبافم. خب 12 تا رو که بافتید، خب این نخی که اینجا داشتید رو میکشید تا جایی که امکانش هست و این حلقه رو جمع میکنید و بعد میایین به اولین پای بلندتون. ببینید این زنجیره ابتدایی رو به اشکالی ندارید، به اولین پای بلند اینطوری بست میزنید و رج رو تموم میکنید. پس این رج اول که تشکیل شده از 12 تا پایه بلند. حالا توی این رج باید افزایش داشته باشیم و 12 تا پایه تبدیل میشه به 24 پایه، اما 12 تا از این پایه ها پای بلند برجسته است و 12 تا از این پایه ها روی این گندمی ها به صورت پای بلند معمولی بافته میشه و پای بلند برجسته. ببینید باید شما دور پای بلند هایی که بافتید توی این پای بلند ها دورش پای بلند ببافید. خب پایه اول رو همین جایی که بست زدم یه دونه زنجیره میزنم و این پایه حساب نمیشه و بچه ها این زنجیره ها توی بافت های برجسته لابلای بافتمون اینطوری گرفته میشه. خب یه ذره نخ رو میکشم، نخ رو میندازم پشت قلاب و میام دور اولین پای بلندی که دارم یه دونه پای بلند میبافم. نخش رو خوب بکشید و الان 3 تا لوپ دارم، این دوتا رو میبافم، این دوتا رو هم میبافم. اولین پایه روی اولین پایه بافته شد. حالا دومین پایه هم روی همین پایه باید بافته بشه، با این تفاوت که توی اون قسمت که بست زده بودیم و قسمت بالای این پایه بود باید اونجا نخو میندازم پشت قلاب و ببینید توی همین پایه که بست زده بودم پایه بلند میبافم. یعنی روی پایه اول من 2 تا پایه بافتم که یکیش پایه بلند برجسته بود، یکی پایه بلند معمولی. برای این هم به همین صورته. ببینید دور این پایه میام پایه بلند برجسته و این قسمت بالاش گندمیش رو میام و
پای بلند معمولی میبافم. این نخ رو هم میتونید لابلای بافتتون مخفی کنید. ببینید نخ پشت قلاب، پای بعدی اینطوری قلاب رو از این طرف پایه وارد میکنم، از این طرف در میارم و توی 2 مرحله میبافم. بعد این نخ رو هم همونطوری که گفتم لابلای باف مخفی میکنم. بعد این نخ پشت قلاب میفته و همون جایی که بهتون نشون دادم میام و این پایه رو پای بلند معمولی میبافم. پس برای تمام این پایه ها به همین صورت باید پای بلند برجسته و بعد پای بلند معمولی ببافم و در انتها 24 تا پایه داریم. ببینید پای بلند برجسته و پای بلند معمولی. خب اینطوری پای بلند برجسته و پای بلند معمولی. تا انتهای رج من این باف رو انجام میدم و 24 تا پایه دارم. خب به انتهای رج که میرسم حتما چک کنید بچه ها، اینا رو بشمارید که 24 تا پایه رو داشته باشید. خب 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 و 24 تا. میام به اولین پای بلند برجستم، اینجا بست میزنم، یه دونه زنجیره میزنم و یک دور بدون افزایش روی تمام این پایه ها پای کوتاه میبافم. ببینید 24 تا پای کوتاه میبافم. همون پای اول برجسته که بست زدم پای کوتاه اول رو میبافم و دونه دونه تا انتهای این رج پای کوتاه روی تمام این پایه ها میبافم و احتمال اینکه یه ذره کار جمع بشه هست، اصلا اشکالی نداره. توی رج های بعد که افزایش داریم درست میشه و صاف میشه. خب بعد از اینکه رج 3 رو پای کوتاهش رو بافتیم دور تا دور، حالا میایم به اولین پای کوتاه بس میزنیم. 24 تا پای کوتاه داشتیم. خب حالا بچه ها این رج افزایش داریم و 24 تا پایه تبدیل میشه به 48 تا پایه. افزایش ها همون آلپاین استیچ هست که روی پایه های بلند معمولیمون انجام میشه. یعنی ما برای پای بلندهای برجسته که این قسمت بالاش پای کوتاهش هست پای بلند میبافیم ساده و برای افزایش میایم، ببینید این پای بلندهای برجسته است دیگه، درسته؟ میایم روی این پای بلند معمولی که بین این 2 تا پای بلند برجسته است میایم یه دونه پای بلند برجسته میبافیم، بعد یه دونه پای بلند معمولی میبافیم و مجدد روی این پای بلند برجسته میبافیم. یعنی ما یه دونه پایه تکی داریم، یه دونه پایه افزایشی ستایی داریم، یه دونه پایه بالای این پایه در امتداد این پایه اینجا تکی پای بلند میبافیم و اینجا در امتداد این و روی این پای بلند که توی رج دوم بافتیم معمولی هم بوده پایه افزایشی ستایی میبافیم. خب پس ما این باف رو دور تا دور انجام میدیم. حالا بیایم با هم ببافیم. یه دونه زنجیره میزنیم، پایه حساب نمیشه، یه ذره نخ رو میکشم و روی همین پایه‌ای که بست زدم پایه بلند معمولی میبافم. چرا؟ به خاطر اینکه پایین این پایه بلند معمولی در امتدادش این پایه بلند هستش که برجسته است. حالا من میام دور این پای بلند، ببینید بین این 2 تا برجسته ها اینجا یه پای بلند معمولی دارم، نخو میندازم پشت قلاب و میام دور پای بلند معمولی یه دونه پای بلند برجسته میبافم و نخم رو میکشم. خب که بیاد برسه به رج 4 اینجا. خب اینو که بافتم بعد مجدد نخ پشت قلاب و میام روی پای کوتاه در امتداد همین که بهتون نشون داده بودم میام اینجا و یه دونه پای بلند میبافم و بعد باید روی همین پایه یا دور همین پایه اینطوری پای بلند برجسته ببافم. یه نکته بهتون بگم بچه‌ها، شما میتونید مثل پای بلند برجسته اول دورش ببافید، میتونید بیاین این 2 تا لوپی که اینجا هست این پایین اینجا رو بگیرید و باف بزنید. این به خودتون بستگی داره، اینطوری قشنگتر میشه. خب پس افزایش هامون اینجوری روی یک دونه پایه 3 تا پایه میبافیم. خب مجدد ببینید
این پایه کوتاهش اینجا پایه بلند روی این پایه کوتاه بافتم. حالا روی این پایه کوتاه در امتداد این پایه بلند باید بیام یه دونه پایه بلند معمولی ببافم. خب بعد میام روی این پایه بلندی که اینجا دارم که ساده هست، ببینید یه دونه پایه بلند برجسته اینجا میبافم، یه پایه بلند معمولی اینجا میبافم و بعد میام و روی این لوپ هایی که اینجا اینطوری اوریب هست زیرش قلابم رو وارد میکنم و یه پایه بلند برجسته دیگه میبافم. بیایم با هم ببافیم. دور این پایه بلند برجسته، پشتش اینجا ببینید پایه بلند معمولی و زیر این دوتا لوپش میام و پایه بلند برجسته رو میبافم. ببینید حالا روی این در امتداد این بهتر بگم اینجا روی پایه کوتاه میام و پایه بلند معمولی میبافم. دور این پایه یعنی توی رج 2 دور این پایه بلند برجسته از روی این پایه کوتاه پایه بلند و این قسمت ببینید این دوتا لوپ رو میگیرم و پایه بلند برجسته میبافم و تا انتها این باف رو انجام میدم و در انتهای این رج 48 تا پایه دارید که به این صورت ببینید. اینو من الان باف زدم، میام اینجا دور این خب و پایه افزایشی میبافم به این شکل. خیلی آسونه بچه ها. خب کلن افزایشی هامون این شکلی بافته میشه دیگه. تا آخر این رو یاد بگیرید مشکلی نخواهید داشت. خب رج 4مون به این شکل بافته میشه. رج 5 روی تمام بعد از اینکه بست زدید یه دونه زنجیره میزنید و روی تمام پایه هایی که دارید پایه کوتاه میبافید شبیه رج 3. خب پس بافتتون این شکلی میشه. من این رج 4 رو که بافتم کامل میام به اینجا بس میزنم، زنجیرش رو میزنم و روی تمام این 48 تا پایه 48 پایه کوتاه میبافم که میشه رج 5 ما. خب بعد از اینکه این رج رو باف زدیم و 48 تا پایه کوتاه بافتیم در انتهای رج میایم به اولین پایه کوتاهی که داریم بست میزنیم. خب حالا رج بعدی هم 48 تا پایه خواهیم داشت به این صورت که روی پایه های دو رج قبل خب روی پایه های بلند معمولی دورش یه دونه پایه بلند برجسته میبافیم و روی پایه کوتاه هایی که در امتداد پایه بلند برجسته است پایه بلند معمولی میبافیم. دور این پایه بلندی که ما اینجا توی افزایش ها این وسط پای بلند معمولی بوده میایم پای بلند برجسته میبافیم و در امتداد این پایه میایم و پای بلند معمولی میبافیم. پس یه دونه پایه برای پایه های بلند معمولی پای بلند برجسته میبافیم، بقیه پای بلند ها روی این پای کوتاه ها بافته میشه. و دقت کنید که وقتی که ما پای بلند برجسته رو اینجا میبافیم دیگه این پایی که اینجا بالاش هست رو پای کوتاهش رو هیچ بافتی روش انجام نمیدیم، روی این انجام میشه، روی این به جای اینکه اینجا انجام بشه دور این پای بلندی که توی دو رج قبل بوده باف میزنیم و در انتهای این رج هم ما 48 تا پایه داریم. خب ببینید یه دونه زنجیره میزنم که قد کار بلند بشه و بعد میام ببینید این پایه اینجا یه زنجیره داشتم مثل اینجا، این رو هم اینطوری قلاب و اینطوری دورش میندازم و پایه بلندش رو میبافم و سعی کنید پایه بلند رو بکشید. خب بعد میام در امتداد این پایه اینجا روی پایه کوتاه پایه بلند میبافم. بعد میام دور این پایه بلندی که اینجا دارم اینجا پایه بلند برجسته میبافم و این پایه رو رها میکنم چون که در امتداد اینجا باف میخوره. خب ببینید اینطوری اینو میکشم و اینطوری میبافمش. بعد میام در امتداد این روی پای کوتاه و پای بلند میبافم. پس یکی در میون دارم پای بلند برجسته توی دو رج قبل و پای بلند معمولی روی
پایه کوتاه رج قبل میبافم و این باف رو تا انتها انجام میدید. ببینید یکی در میون داره بافتتون پایه بلند برجسته و پایه بلند معمولی میشه و در انتهای این رج هم 48 تا پایه دارید. رج بعدی که رج 7 هست، شما روی هر کدوم از اینا مجدد یه دونه پایه میبافید. یعنی ما رج بعدی هم افزایش نداریم، کارمون جمع میشه، اشکالی نداره، چون تو رج بعدی مجدد افزایش داریم و کار صاف میشه. پس نگران این موضوع نباشید. من این رج رو تموم میکنم، بست میزنم به این پایه، یه دونه زنجیره میزنم و شروع میکنم روی تمام اینها من پایه کوتاه میبافم و بعد برمیگردم و رج بعدش که افزایش داریم رو بهتون میگم که چطور ببافید. ببینید اینطوری. پس پشتو که نگاه کنید یکی در میون پایه کوتاه ها رها شده، چون که پایش رو اینجا روی این پایه بلندهای معمولی باف زدید. تا انتها اینو ببافید، رج بعدی هم ببافید. خب برای رج 8 ببینید بچه ها، در انتهای رج 7 من میام به اولین پایه بست میزنم و توی رج 8 باید افزایش داشته باشیم. خب به این صورت که 3 تا پایه میبافم و توی پایه 4 میام افزایش رو اعمال میکنم. اما باید حواسم باشه که روی پایه های برجسته توی این قسمت که پایه کوتاه دارم بیام پایه بلند معمولی ببافم، دور این پایه بلندی که توی دو رج قبل دارم پایه بلند برجسته میبافم و این پایه بالاش رو رها میکنم و روی این پایه میام پایه بلند معمولی میبافم. بعد میام توی این پایه بلندی که دو رج قبل دورش داشتم میام یه افزایش ستایی مثل این قسمت که افزایش داشتیم، یه دونه پایه بلند برجسته، یه دونه پایه بلند و یه دونه پایه بلند برجسته میبافیم. بریم با هم ببافیم. یه نکته هم هستش که باید بهتون بگم، وقتی که میخواین بست بزنید بچه ها، این حلقه رو که پایتون رو بافتید خیلی کوچیک بکنید. خب بعد نختون رو قلابو که وارد میکنید، نخو میخواین بگیرین، اینطوری عبور کنید که این بست ها زیباتر بشه. بعد یه دونه زنجیره بزنید. حالا میخوایم رج 8 رو با هم ببافیم. خب یه ذره قد این حلقه رو بلند میکنم، نخو میندازم پشتش و روی پایه کوتاه همون جایی که بست زده بودم توی این فضا قلابم رو وارد میکنم و پایه بلند میبافم. پس اولین پایه رو بافتم. پایه دوم رو میام دور این پایه بلند دو رج قبل میبافم، یعنی پایه بلند برجسته. ببینید این رو اینجا میبافم و پایه کوتاه پشتش رو رها میکنم، چون این پایه روش قرار گرفته. اینجا نمیخوایم افزایش بدیم دیگه، درسته؟ بعد میام پایه بعدی که در امتداد این پایه بلند برجسته است پایه بلند معمولی میبافم. 3 تا پایه رو بافتم. حالا میام افزایش رو روی این پایه بلند اعمال میکنم. قلابمو میندازم پشتش، یه دونه پایه بلند برجسته از رو میبافم، اینطوری نخ پشت قلاب در امتداد همین پایه، این پشتش پایه بلند معمولی رو میبافم، نخ پشت قلاب و میام. ببینید این دوتا لوپی که این پایین هست، یا این دوتا رو میگیرم یا این لوپ هایی که اینطوری کج هست، هر کدوم راحت تر هستید. اینطوری میام و پایه بلند برجستش رو میبافم. این الان افزایش دادم. خب حالا میام در امتداد این پایه رو پایه بلند معمولی میبافم. بعد این پایه بلند برجسته، پایه بعدی اینجا پایه بلند معمولی و مجدد این افزایشی. پس 3 تا پایه میبافم، بعد افزایشش رو اعمال میکنم، یه دونه پایه بلند پشتش میبافم و اینجا در امتداد این لوپ هایی که دارم قلابم رو وارد میکنم و اینجا این پایه رو میبافم. ببینید 1 2 3 افزایش، 1 2 3 افزایش. خب یکی دیگه هم با هم ببافیم. ببینید در امتداد این پایه کوتاه پایه بلند معمولی و ببینید اینجا اون خمی که داشت کاسه ای شده بود داره باز میشه. خب تا انتها که ببافید باز میشه. بعد دور این پایه بلند یه دونه پایه بلند میبافم، روی پایه کوتاه یه دونه پایه بلند، خب به خاطر اینکه در امتداد پایه برجسته است. خب و بعد نخو میندازم پشت قلاب و دور این پایه میام و پایه افزایشی میبافم.
به این صورت و تا انتها این باف رو تکرار میکنم. خب به این صورت. پس 3 تا پایه میبافم، افزایش، 3 پایه، افزایش، 3 پایه، افزایش و تا انتها این باف رو انجام میدم. در انتهای این رج 72 تا پایه دارم. رج 9 هم بچه ها بدون اینکه افزایش بدید 72 تا پایه کوتاه میبافید. پس این رج که تموم شد اینجا بست میزنید. خب و بعد یه دونه زنجیره میزنید و شروع میکنید توی دونه دونه این پایه ها پایه کوتاه میبافید. در انتهای رج 9 72 تا پایه خواهید داشت. خب به انتهای این رج که میرسیم باید این حلقه رو همونطوری که گفتم کوتاه کنید و به اولین پایه بست بزنید و یه دونه زنجیره بزنید. خب رجی که میخوایم ببافیم رج 10 رج افزایشی هست. خب ما باید 5 تا پایه ببافیم بعد افزایش بدیم، اما به خاطر اینکه افزایش ها توی رج ها روی هم نیفته و کارمون زاویه دار نشه این کارو میکنیم که پایه اول و پایه دوم رو میبافیم، پایه سوم رو اینجا افزایشی میبافیم، بعد 1 2 3 4 5 افزایش، 1 2 3 4 5 افزایش، 1 2 3 4 5. خب روی پایه های بلند دو رج قبل پایه بلند برجسته میبافیم، روی پایه های کوتاهی که در امتداد پایه بلند های برجسته دو رج قبل هست پایه بلند معمولی میبافیم. برای افزایشی ها هم افزایش فقط روی پایه های بلند معمولی دو رج قبل اتفاق میفته. اگر بافتتون رو دقیق شبیه من زدید الان اینجوری باید بافتو بزنید. ببینید اولین پایه که این پایه باشه به اضافه این زنجیره‌ای که ابتدای رج بوده میاد و پایه بلند، ببینید پایه بلند برجسته میبافم و وقتی که پایه بلند برجسته میبافم این پایه پشتش دیگه پاف نمیخوره. در امتداد این پایه میام و پایه بلند معمولی میبافم روی پایه کوتاه رج قبل. خب به این صورت. حالا من 2 تا پایه بافتم، اینجا به خاطر اینکه یه مقدار افزایش ها جابجا بشه میام پایه سوم رو افزایشی میبافم، ولی از این قسمت به بعد از این افزایش 5 تا پایه میبافم بعد افزایش میدم. در انتهای رج هم این 3 تا پایه رو پایه معمولی میبافم که به اضافه این میشه 5 تا اینجا افزایش داریم. خب که بهتون میگم. پس الان من 2 تا پایه بافتم، پایه سوم رو افزایشی میبافم، یعنی دور پایه بلند دو رج قبل میام پایه بلند برجسته از رو میبافم، نخو میندازم پشت قلاب و روی پایه کوتاه امتداد همین پایه بلند میبافم و بعد نخ پشت قلاب و میام و این پایین رو میگیرم و پایه بلند برجستش رو میبافم. حالا میام 5 تا پایه میبافم. ببینید در امتداد این پایه که این پایه است این بالا میام پایه بلند معمولی روی پایه بلند دور پایه بلند معمولی رج قبل اینطوری قلابمو میندازم پایه بلند برجسته میبافم، در امتداد این پایه بلند معمولی میبافم. وقتی افزایش نداریم بچه این پایه رو که میبافید پایه پشتش رها میشه دیگه، چون که این پایه رو عملا باف زدید. اینجا پایه بلند میبافم. الان چند تا شد؟ 3 تا پایه بافتم بعد از افزایش 1 2 3. خب پایه چهارم رو هم ببینید، پایه چهارم میشه برجسته، پایه پنجم این پایه پشتش رها میشه، اینجا پایه بلند معمولی در امتداد پایه بلند برجسته است. خب حالا اینجا افزایش دوره این کار رو باید تکرار کنید. 5 تا پایه افزایش، 5 تا پایه افزایش. افزایش ها هم اینطوریه که 3 تا پایه روی یه دونه پایه بافته میشه دیگه. خب الان شد، ببینید بعد از افزایش 1 2 3 4 5 افزایش. حالا دوباره 5 تا پایه افزایش. خب ببینید این رو پایه بلند معمولی میبافم، در امتداد این پایه بلند هستم، اینجا پایه بلند برجسته، در امتداد این پایه بلند معمولی، در امتداد این پایه بلند برجسته، در امتداد این پایه بلند معمولی و پایه ها اینطوری رها میشه. یادتون نره پایه هایی که افزایش نداریم و برجستش بافته میشه پشتش رها میشه. خب حالا افزایشی یه دونه پایه بلند برجسته، پشتش پایه بلند معمولی و اینجا پایه بلند برجسته و بین این افزایشی و این افزایشی 1 2 3 4 5 تا پایه داریم. این رج رو
باف میزنید تا انتهای این رج 96 تا پایه کوتاه خواهید داشت. رج بعدی هم باید دونه دونه تمام این پایه ها رو پایه کوتاه ببافید. خب به همین راحتی انتهای این رج بچه ها روی این پایه بلند عادی دور این پایه بلند برجسته و اینجا پایه بلند عادی بافته میشه و وصل میشه به اینجا. دور این پایه است که افزایش رو انجام میده، یعنی 3 تا پایه آخر افزایش نداریم، به اضافه این دوتا میشه 5 تا و این افزایش های ذره جابجا شد که روی هم نیفته و اینجا زل نگیره. رج بعدی هم ما پایه کوتاه داریم برای تمام پایه هایی که داریم، 96 تا پایه. هم بافتمون تا اینجا پیش رفت و خیلی خوشگل شده. حالا ببینید بچه ها میام و بس میزنم و توی این رج هم افزایش داریم. اگه خاطرتون باشه افزایش های رج های قبل 5 تا پایه بافتیم و بعد افزایش دادیم دیگه، درسته؟ و اولین پایه ها 2 تا بافتیم. خب توی این رج حالا باید 7 تا پایه و افزایش ببافیم، 7 پایه افزایش و جابجا نمی کنیم. خب بچه ها ببینید ما افزایش هامون رو مثلا رج بعدی که من این رجی که میخوام ببافم رو افزایش میدم، رج بعدش پای کوتاه میبافم، رج بعدش افزایش نمیدم و بعد پای کوتاه میبافم. خب اگر بخوام بیشتر بافتو بزنم الان من 7 تا پایه میبافم افزایش، رج بعدی که میخوام افزایش بدم یعنی 4 رج دیگه میشه 9 تا پایه میبافم و بعد افزایش رو اعمال میکنم. ولی به خاطر اینکه افزایش ها روی هم نیفته اون 9 تا رو 4 تاشو اول ببافید، بعد افزایش بدید، بعد 9 پایه افزایش 9 پایه افزایش تا انتها و بعد در انتها 5 تا پایه میمونه، بعد افزایشش رو بدید. شما این توضیح رو میدم که بتونید با همین پترن فرشینه ببافید. خب این پترن خیلی پترن زیباییه، خیلی خوشگله و من اسمشو گذاشتم پترن دماوند. اسمش پترن آلپ هستش که یادآور کوههای آلپه، ولی خب من دوست داشتم که به خاطر روزهایی که داریم توی زندگی میکنیم و توی ایران شرایط ویژه‌ای هست اسمش رو به نام کوه دماوند بذارم، زیربشقابی دماوند، و اسم این پترن رو گذاشتم دماوند و خودم خیلی دوستش دارم و امیدوارم که شما هم از این آموزش ببافید و کیف بکنید. خب حالا من بست اولو که زدم این زنجیرش رو هم میزنم. حالا باید ببینید 7 تا پایه ببافم. پایه هایی که برجسته هست پایه بلند معمولی میبافم، پایه هایی که معمولی هست پایه بلند برجسته میبافم. الان ببینید معمولی این بالا بافته میشه، بعد برجسته اینجا بافته میشه، معمولی برجسته معمولی برجسته معمولی و اینجا افزایش، یعنی 7 تا پایه میبافم. 1 2 3 4 5 6 7 تا پایه میبافم و پایه هشتم افزایشی هست. ببینید بچه‌ها نخ رو یه ذره قد میدم بهش و بعد میام در امتداد پایه برجسته که اینجا هست و اولین پایه‌مون هست روی پایه کوتاه میام پایه بلند معمولی رو میبافم. بعد میام این پایه و اینجا دیگه باف نمیذارم، اینو رها میکنم، به جاش این پایه بلند رو اینطوری برجسته میبافم. خب این دومین پایه، این پایه پشتش رها میشه دیگه چون که اینجا من بافتو زدم. بعد میام اینجا در امتداد این پایه برجسته پایه بلند میبافم، بعد دور پایه بلند پایه بلند برجسته میبافم، بعد در امتداد اینو رها میکنم، در امتداد این پایه بلند معمولی میبافم. خب بعد میام اینجا، ببینید اینجا پایه بلند برجسته، بعد در امتداد این پایه بلند معمولی. الان ببینید چند تا بافتیم، 2 4 5 6 7 تا پایه بافتیم. میرسیم به هشتمین پایه و اینجا باید افزایش ببافیم. ببینید دور این یه دونه پایه، پشتش روی پایه کوتاه یه دونه پایه بلند و اینجا اینطوری حلقه ها رو میگیرم و پایه بلند برجسته رو میبافم و این بافت باید تکرار بشه و 12 مرتبه تکرار بشه. ببینید بچه ما افزایش هامون 2 تا 2 تاست، یعنی اگر اینجا افزایش میدم 2 تا پایه اضافه میشه، یه پایه هم که خودش بوده و 12 مرتبه این بافت تکرار میشه. در انتهای این رج ما 120 تا پایه داریم. خب حالا در امتداد این پایه یه دور دیگه هم با هم ببافیم. در امتداد این پایه بلند معمولی، بعد
روی پای بلند دو رج قبل دورش میام پای بلند برجسته میبافم در امتداد این پای بلند معمولی، بعد اینجا برجسته معمولی برجسته و پای بلند معمولی. الان 7 تا پایه بافتم. ببینید بعد از این افزایشی 1 2 3 4 5 6 و 7 تا پایه. حالا میام دور این پایه افزایش میبافم، یه دونه پای بلند برجسته، پشتش یه پای بلند معمولی و اینجا یه پای بلند برجسته و دومین افزایشی هم اعمال شد. تا انتها این باف رو انجام بدید. خب رج بعدی بچه ها پای کوتاه 120 تا پای کوتاه میبافید. من دیگه رجای پای کوتاه بهتون ویدیوشو نمیگیرم چون که کاری نداره دیگه. به اینجا بس میزنه، یه دونه زنجیره میزنه و شروع میکنید دونه دونه روی پایه ها پای کوتاه میبافید. این شکلی میشه دیگه. این رج پای کوتاه. اینا ببافید. برمیگردم و دو رج بعد رو بهتون میگم. خب بعد از اینکه توی این رج هم من 120 تا پایه کوتاه هم رو بافتم، حالا میخوایم رج بعد رو شروع کنیم. رج بعد هم افزایش نداریم، اما پای بلندهای دو رج قبل رو که ساده هست رو روش پای بلند برجسته میبافیم و در امتداد این پای بلندهای برجسته روی این پای کوتاه میایم و پای بلند معمولی میبافیم و یکی در میون این باف رو انجام میدیم. ببینید بچه ها پایه اولم توی این رج بعد از بست باید برجسته بافته بشه. خب اینو برجسته میبافم و قد این کار رو یه ذره بلندتر میگیرم. خب ببینید که پای بلندم قشنگ بافته بشه اینجا. خب حالا این پایه که اینجا هست و بستده بودم دیگه توش پایه نمی بافم. این پایه‌ای که برجسته است در امتدادش و روی پای کوتاهش میام و پای بلند می بافم. بعد میام دور این پای بلند دو رج قبل، خب اینجا پای بلند به صورت برجسته می بافم و این پایه پشتش رو رها می کنم. بعد میام در امتداد این روی این پایه به این صورت پای بلند می بافم. در انتهای این رج هم 120 تا پایه داریم و یکی در میون پای بلند برجسته و پای بلند معمولی رو داریم. ببینید بچه ها، حالا اگر شما خواستید این بافتتون به این صورت باشه که هنوز ادامه دار باشه توی رج بعد بهتون میگم. خب اگر خواستید تموم بشه و اندازه قطر این زیر بشقابی به اندازه مد نظرتون رسیده، چون که بسته به نوع نختون، نوع قلابتون، دست بافتتون میتونه سایزش برای هر فرد متفاوت بشه. من این رج رو میبافم و در انتها دو رج دیگه هم باید اضافه کنیم. یه رج پای کوتاهیه که افزایشی میبافیم، یه رج هم که پای بست داریم برای لبه کار، یا میتونید پای خرچنگی ببافید. لبه کار تزیینیه، به خودتون بستگی داره. خب پس ما غیر از این بافتمون دو رج دیگه هم داریم، اما من این بافت رو میبافم حدوداً برای زیر بشقابی 35 سانت اوکی هست. خب من الان این بافتم شده حدوداً 28 سانت. خب این رج رو هم میبافم، فکر کنم حدوداً بشه نزدیک 30 سانت. یکی دو رج دیگه به احتمالاً باید بافتم رو بزنم. خب من اینو میبافم. رج بعدی هم اگر نیاز بود که ادامه بدم بافتم و بدون افزایش میبافم پای کوتاه. بعد برمیگردم بهتون میگم که به چه صورت باید بافتتون رو ادامه بدید و با هم ادامهش رو میبافیم. ولی احتمال داره که من فقط یه رج دیگه افزایشی نیاز داشته باشم و سایز کار کامل بشه. براتون در انتها توضیح میدم که اگر بخواین کار بزرگ و بزرگتر بشه چه کار انجام بدید. خب دوستان نازنینم، من این رج رو هم بدون افزایش بافتم و الان قطر زیر بشقابی دماوند من شده 31 سانت. خب من یه رج دیگه میخوام پای کوتاه ببافم ولی افزایش بدم که این کار کاملا تخت روی زمین بشینه و یک رج هم میخوام بافت تزیینی لبه رو بدم. بافت تزیینی لبه به خودتون بستگی داره. دوست دارید بست بزنید، دوست دارید پای خرچنگی ببافید، دوست دارید پای بست و زنجیره بزنید، این به خودتون بستگی داره. خب حالا من در نهایت میگم که برای خودم چطور باف میزنم.
ولی قبل از اینکه بخوام رج بعدی رو بهتون بگم که پای کوتاه افزایش قراره ببافیم، یه توضیح بدم بچه‌ها که اگر خواستید این کار رو به فرشینه تبدیل کنید. خب ببینید قانون گردبافی این مدل بافت رو قطعا تا الان متوجه شدید که ما یک رج افزایش میدادیم، تعداد پایه های تکیمون فرد بود، بعد افزایش انجام میشد، بعد یه رج پای کوتاه بدون افزایش، یه رج پایه بلند برجسته و پایه بلند معمولی بدون افزایش و یک رج هم پای کوتاه داشتیم. از اینجا به بعد هم همینطوره. من رج قبل که افزایش دادم 7 تا پایه کوتاه داشتم، 7 تا پایه داشتم که با پایه برجسته و پایه بلند معمولی بافتم و زدم و بعد افزایشم رو که 3 تایی هست روی پایه بلند دو رج قبلش بافتم دیگه، درسته؟ حالا رج بعدی اگر شما بخواین افزایش داشته باشید 9 تا پایه تک باید ببافید و بعد بیاین افزایشش رو اعمال کنید. اما ما یک افزایش در میون به خاطر اینکه تمام این افزایش ها توی چند رج روی هم نیافته، میایم عدد 9 رو توی مثلا من اگر بخوام اینو ادامه بدم الان باید اینجوری ببافم که 4 تا پایه میبافم، بعد میام پایه پنجم و افزایشی میبافم، بعد دوباره 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا پایه میبافم، بعد افزایش، بعد 9 تا پایه افزایش و تا انتها در نهایت 5 تا پایه میبونه، اونا رو هم میبافم. بعد رج بعدی افزایش نمیدم، پای کوتاه میبافم، رج بعدی پای بلند برجسته مثل این رج قبلی که باف زدم، پای بلند برجسته و پای بلند معمولی میبافم دونه دونه، بعد یه رج پای کوتاه میبافم. رج بعدی که بخوام افزایش بدم 9 تا پایه معمولیم میشه 11 تا پایه بعدش افزایش، 11 پایه افزایش. برای 11 تا دیگه تقسیم نمی کنم. بعد همون 4 رج رو که گفتم باید ببافید، یعنی افزایشی، پای کوتاه بدون افزایش اما پای بلند و بعد پای کوتاه. خب بعد میایم و رج بعدی رو که میخوایم باف بزنیم تقسیمش میکنیم. خب 11 تا پایه رو که بافتیم، بعد میایم 13 تا پایه، 13 تا پایه تقسیم میکنیم. اول تعداد زوجش یعنی تقسیم بر 2 که بکنید میشه یه دونه 6 تا یه دونه 7 تا، 6 تا رو میبافید، بعد افزایش، بعد 13 افزایش، 13 افزایش و در انتها هم 7 تا پایه میمونه، اون رو هم میبافید. بعد دوباره 3 رج بدون افزایش باف میزنید، یه رج پای کوتاه، یه رج پای بلند برجسته و معمولی، پای کوتاه پای بلند معمولی و بعد یه رج هم پای کوتاه و همین باف رو تا جایی که دلتون بخواد انجام میدید. امیدوارم که بدون مشکل این باف رو بزنید تا جایی که دلتون بخواد. اگر هم سوالی داشتید میتونید عضو گروه رفع اشکالمون توی تلگرام بشید که اگر بخواید لینک گروه رو دریافت بکنید از طریق اینستاگرام به من پیام میدید. پیج اینستاگرامم رو هم روی تصویر مینویسم، اونجا به من پیام بدید و لینک گروه رفع اشکال رو از من دریافت بکنید. سوالی داشتید اونجا در خدمتتون هستم. خب حالا من این رج رو تموم کردم، میخوام رج آخر رو ببافم. میام بس میزنم، یه دونه زنجیره میزنم و میخوام این رج رو هم پای کوتاه ببافم. ببینید 4 تا پایه میبافم، 1 2 3 4 تا پای کوتاه و پای پنجم رو افزایش میدم. رج آخر رو یکی مونده به آخر رو شما اینطوری ببافید، 4 تا پایه ببافید، افزایش که تعداد افزایش ها زیاد بشه و این بافتمون تخت بشه. اگر دیدید خیلی تعداد افزایش ها زیاد شد و لبه کار چین چینی شد، این افزایش ها رو کم بکنید. خب ببینید 1 2 3 4 و اینجا افزایش میدم. به همین ترتیب تا انتها 4 تا پایه و افزایش و تا انتهای رج من این باف رو انجام میدم. ببینید این رج هم حدوداً 1 سانت به کار من اضافه کرد. ببینید لبه کارم یه ذره پهن‌تر شد. خب من تا انتها اینو میبافم. خب عزیزان میرسیم به رج آخر. من بعد از اینکه بست زدم یه دونه زنجیره میزنم و میخوام لبه بافتم ساده باشه و یه دور بست بزنم. همونطوری که گفتم شما میتونید مدل‌های مختلف، مثلا پای خرچنگی که قبلا هم داشتیم یعنی به صورت برعکس پای کوتاه بزنید، یا یه دونه زنجیره بزنید، یه بست، یه زنجیره، یه بست به صورت برعکس، یا اینکه به صورت ساده بیاین و
ببینید من اینجا که زنجیر زدم تو این پایه فعلا بافتی نمیزنم یا پایه بعد و بست میزنم، بست خیلی محکمم نمیزنم. خب به این صورت دونه دونه تمام این پایه ها رو بست میزنم، همونطور که گفتم بست ها به هیچ وجه محکم نباشه. ببینید اینطوری. خب من تا انتها اینو بست میزنم و بعد نخم رو قطع میکنم. ببینید من تا انتها اینو بست میزنم و بهتون بست مخفیشم میگم. البته قبلا خیلی بست های مخفی رو کار کردیم ولی به خاطر اینکه این آموزش کامل بشه، ببینید این از لبه کار که یک لبه صاف و مرتب در میاد. و یه نکته دیگه، اگر دلتون بخواد میتونید بعد از اینکه این رج رو تموم کردید بیاین بین این رج و این رج هم این قسمت رو هم بست بزنید، یعنی یک رج بیاین پایین تر هم بست بزنید اگر دلتون بخواد. دیگه اینا به خودتون بستگی داره، من هرچی به ذهنم برسه بهتون میگم، شما طبق سلیقه خودتون این کار رو میتونید اجرا کنید. من تا انتها بست بزنم. خب دوستان نازنینم، آخرین بست رو هم که باف زدم نخم رو قطع میکنم. خب و بعد باید بیام بست مخفی بزنم. یه دونه سوزن بر میدارم، یه دونه سوزن و بعد میام. ببینید بچه ها این پایه‌ای که این که هیچی، این پایه کوتاه بوده، اینم بست بوده. خب میام اینجا تقریبا این یکی دوتا پایه رو ببینید اینجا رها میکنم، این که بسته هیچی، اینم زنجیرم بوده، میام اینجا. خب از اینجا سوزن رو عبور میدم. خب و بعد نخم رو اینطوری ببینید دقیقاً از همون جایی که نخم رو در آوردم وسط این پای بستم به این صورت وارد میکنم و نخ رو میکشم و اینجا ببینید بست کامل شد به این صورت. و بعد اضافه نخم رو پشت کار مخفی میکنم و حالا چون نخم پلی استری ذره داره حتما به خاطر اینکه فیکس بشه از فندک هم استفاده میکنم و نخم رو میسوزونم. و نکته‌ای که هست بچه پشت کار ببینید چی شکلی میشه. پشت کار به این صورت هست. حتما این کار نیاز به بخار دادن داره، به خاطر اینکه ما هر 4 رج یک بار افزایش انجام دادیم و نیاز هستش که این کار بخار بخوره یا سوزن کشی بشه. خب پس حتما شما این کار رو انجام بدید و من اینطوری لابلای بافتم. ببینید این نخ رو مخفی میکنم و یه ذره 1 سانتش رو نگه میدارم و بعد با فندک این قسمت رو میسوزونم. ببینید بچه این کار باید بخار بخوره که این قسمت هاش کامل روی زمین قرار بگیره. امیدوارم که این آموزش رو دوست داشته باشید. خیلی پترن قشنگیه، حتما میتونید ست زیلیوانی یا حتی همین رو به سبد تبدیل بکنید. منتظر آموزش های دیگه هم باشید. خیلی دوستتون دارم. موفق و پایدار و شاد باشید.